ما آدما به دنیا میایم، یه مدت مشخصی زندگی میکنیم، بعدش میمیریم. به نظر میاد اجرام آسمانی مثل ستاره ها و سیاره ها هم یه همچین وضعیتی دارن. یعنی طی یه اتفاقاتی به وجود میان، یه مدت طولانی حضور دارن، بعدش یا میمیرن یا تبدیل میشن به یه چیز دیگه. تا آخر این ویدیو با من باشید تا انواع ستاره هایی که تا حالا شناختیم و با هم بررسی بکنیم و ببینیم که چیزهای عجیبی مثل سیاهچاله ها و ستاره های نوترونی چی هستن و چجوری به وجود میان. اما آمار کانال نشون میده که بیشتر از نصف کسایی که ویدیوها رو میبینن هنوز عضو کانال نشدن. برای اینکه عضو بشید فقط و فقط کافیه روی دکمه سابسکرایب یا اشتراک که پایین ویدیو هست کلیک کنید. هیچ هزینه‌ای برای شما نداره، اما برای من انگیزه خیلی بزرگیه برای ادامه کار. خب قبل از اینکه وارد بحث اصلیمون بشیم لازمه که یه کوچولو از این صحبت کنم که فضایی که تا حالا شناختیم چه ساختاری داره و چجوری کار میکنه. خب همونطور که قبلا هم گفتم دنیای ما از 3 بعد فضا و 1 بعد زمان تشکیل شده. پس در مجموع 4 بعد داریم، یعنی برای هر چیزی توی این دنیا 4 تا عدد داریم. 3 تای اول توضیح میدن که اون چیز در چه نقطه‌ای از فضا قرار گرفته، 4می هم توضیح میده که در چه زمانی اونجا بوده. در واقع هر چیزی که توی دنیای ما وجود داره توی یه محیط 4 بعدی به نام فضا زمان قرار گرفته. به صورت خلاصه جرم یا ماده میتونه این بافت فضا زمان رو دچار خمیدگی کنه. چون نشون دادن این خمیدگی توی 4 بعد کار راحتی نیست، میایم یه مقدار سادهش میکنیم، توی 3 بعد نشونش میدیم. حالا نکته جالبی که اینجا باهاش کار داریم اینه که بر اساس نسبیت عام اینشتین این خمیدگی در واقع همون گرانشه. یعنی یه جرمی مثل کره زمین که توی فضا زمان قرار گرفته این بافت فضا زمان رو دچار خمیدگی میکنه که همین خمیدگی باعث میشه که ماه به سمت زمین جذب بشه. هر چقدر مقدار جرم بیشتر باشه خمیدگی بیشتری ایجاد میکنه. پس خمیدگی که خورشید توی این بافت فضا زمان ایجاد میکنه خیلی بیشتر از زمینه. این آزمایش جالب خیلی کمک میکنه که درک روشنی از خمیدگی فضا زمان و جاذبه داشته باشیم. ببینید اینجا این پارچه رو میتونیم یه نمایش 3 بعدی از بافت فضا زمان در نظر بگیریم. هر جرمی که روی این پارچه قرار میدیم یه خمیدگی اطراف خودش ایجاد میکنه. فرض کنید این وزنه‌ای که اینجا قرار میدیم مثلا خورشید باشه. حالا میبینید این کره‌های کوچیکی که به خورشید ما نزدیک میشن توی خمیدگی که ایجاد کرده گیر میافتن و دورش میچرخن. خیلی شبیه دنیای واقعیه. مدارشون هم میبینید که بیضیه، چون مدار سیارات به دور خورشید هم احتمالاً میدونید که بیضیه، دایره نیست. یا مثلا وقتی که به خورشید نزدیک میشن سرعتشون بیشتر میشه، وقتی که دور میشن سرعتشون کمتر میشه، که اینم دقیقاً همون چیزیه که توی دنیای واقعی اتفاق میفته. اما شاید این سوال براتون پیش بیاد که الان این سیاره‌ها بعد از چند دور چرخیدن به خورشید نزدیک میشن و بهش برخورد میکنن. چرا این اتفاق برای سیاره‌های واقعی نمیفته؟ وقتی که یه چیزی رو مثلا یه تیکه سنگ رو به یه نخ میبندیم و دور سرمون میچرخونیم، اون لحظه‌ای که نخ رو رها می‌کنیم سنگ با سرعت از ما دور میشه. دلیل این اتفاق اینه که هر جسمی که توی یه مسیر دایره‌ای حرکت میکنه یه نیروی به نام نیروی گریز از مرکز بهش وارد میشه. این نیرو همیشه از طرف مرکز دایره به سمت خارج دایره است. موقع رانندگی هم این اتفاق زیاد میفته، یعنی وقتی که شما پیچ جاده رو میپیچید خودتون به سمت مخالف کشیده میشید. این همون نیروی گریز از مرکزه که داره به شما وارد میشه. دلیل اینکه یه سیاره‌ای مثل زمین بعد از چند دور چرخیدن به خورشید برخورد نمیکنه همین نیروی گریز از مرکزه. یعنی خمیدگی که خورشید تو بافت فضا زمان ایجاد کرده باعث شده که زمین به دورش بچرخه، بعد همین حرکت چرخشی یه نیروی گریز از مرکز ایجاد کرده که باعث شده که زمین به سمت مخالف خورشید هل داده بشه. در نهایت بین این دوتا نیرو یه تعادلی به وجود میاد که باعث میشه زمین روی یه مدار ثابت به دور خورشید بچرخه. برای بقیه سیارات هم همینه. برای چرخش ماه به دور زمین یا ماهواره‌ها به دور زمین هم همینه. یعنی مثلا یه ماهواره رو که میخوان توی یه مدار اطراف زمین قرار بدن، میان بر اساس چیزایی مثل سرعتش و وزنش توی یه فاصله از زمین قرارش میدن که اون نیروی جاذبه‌ای که از طرف زمین به ماهواره وارد میشه
با نیروی گریز از مرکزی که خود ماهواره به خاطر چرخشش دور زمین داره برابر بشه. اگه نیروی گریز از مرکز بیشتر بشه، ماهواره از مدار خارج میشه و از زمین دور میشه. اگرم نیروی جاذبه بیشتر بشه که ماهواره میفته رو زمین. دلیل اینکه تو این آزمایش توپا بعد از 2-3 دور چرخیدن متوقف میشن همینه که نیروی گریز از مرکز کمی بهشون وارد میشه. خب این یه مقدمه خیلی کوتاه بود که لازم بود در مورد فضا زمان و گرانش بدونیم. حالا بریم سراغ این که ببینیم ستاره ها چطوری تشکیل میشن و چه انواعی دارن. خب داستان ما از انفجار بزرگ یا بیگ بنگ شروع میشه. طبق نظر دانشمندا چند صد میلیون سال بعد از انفجار بزرگ، گازهای هیدروژنی که توی فضا پراکنده بودن کم کم بر اثر جاذبه کنار هم جمع میشن. جاهایی که تراکمشون بیشتر بود، ابرهای غلیظی از هیدروژن ایجاد شدن که با گذشت زمان تبدیل شدن به کره‌هایی از گاز هیدروژن و شروع کردن به گرم شدن. دلیلش اینه که اتم‌های هیدروژن وقتی که از یه حدی به همدیگه نزدیکتر میشن، بینشون یه دافعه قوی به وجود میاد. وقتی که جاذبه به این اتم‌ها فشار میآورد تا به هم نزدیکترشون کنه، این نیروی دافعه باعث میشد که اتم‌ها با شدت بیشتری به همدیگه برخورد کنن که این در نهایت باعث میشد که دماشون بالاتر بره. همینطور با بزرگتر شدن این کره‌های هیدروژنی جاذبه هم بیشتر میشد و در نتیجه گرمای بیشتری تولید میشد. به این ستاره‌های ابتدایی پروتوستار یا پیش ستاره گفته میشه. در نهایت وقتی که فشار و دما تو مرکز این پیش ستاره‌ها از یه حد مشخصی بالاتر میره، فرایند گداخت یا همون همجوشی هسته‌ای شروع میشه. یعنی به خاطر دما و فشار خیلی زیاد اتم‌های هیدروژن با هم ترکیب میشن و اتم‌های هلیوم به وجود میان. بعد تو این فرایند یه مقدار خیلی زیادی هم انرژی آزاد میشه. همون اتفاقی که تو بمب‌های هیدروژنی میفته. اینجوری شد که اولین ستاره‌های جهان متولد شدن. از کنار هم قرار گرفتن همین ستاره‌های اولیه بود که اولین کهکشان‌ها ظاهر شدن. این ستاره‌های اولیه بنا به دلایلی مثل این که موقع تولدشون مقدار خیلی زیادی هیدروژن در دسترس داشتن، خیلی بزرگ و غولاسا بودن. اما همین بزرگ بودن و دمای خیلی زیاد باعث میشد که عمر نسبتاً کوتاهی داشته باشن، در حد چند ده میلیون سال. یعنی تمام سوختشون رو توی یه مدت کوتاه میسوزوندن. حالا اون همجوشی که داخل هسته ستاره ایجاد میشه باعث میشه که یه نیروی رو به بیرون به ستاره وارد بشه، اما در عوض گرانش برعکس باعث میشه که یه نیروی رو به داخل به ستاره وارد بشه. یعنی به صورت خلاصه یه توده‌ای از گاز هیدروژن داریم که تو فضا معلقه. اتم‌های این گاز بر اثر جاذبه همینطور به هم فشرده میشن تا اینکه دماشون خیلی بالا میره. همین باعث میشه که همجوشی اتفاق بیفته. یعنی انگار یه تعداد خیلی زیادی بمب هیدروژنی داخل ستاره منفجر میشه. این انرژی خیلی زیاد میخواد ستاره رو تو فضا پخش کنه، اما جاذبه جلوی این کارو میگیره. در نهایت یه تعادلی بین این دوتا نیرو به وجود میاد که باعث میشه یه کره از هیدروژن سوزان تو فضا ساخته بشه. اینو بهش میگن تعادل هیدروستاتیک. ایده کلی همه ستاره‌ها تقریبا همینه. وقتی که بیشتر هیدروژنی که تو هسته ستاره‌های اولیه بود میسوزه و تبدیل به هلیوم میشه، تعادل بین این دوتا نیرو از بین میره. یعنی انرژی حاصل از همجوشی کمتر و کمتر میشه در حالی که جاذبه همچنان سر جاشه. دیگه اون نیرویی که در برابر گرانش مقاومت میکرد اثر راهش کنار رفته. برای همین گرانش با تمام قدرت همه چیزو به سمت مرکز ستاره فشار میده. این اتفاقو بهش میگن رنبش. رنبش یا ایمپلوژن در واقع برعکس اکسپلوژن یا انفجاره. یعنی یه انفجار رو به داخل. اتم‌های سازنده ستاره بر اثر گرانش شدید به سمت داخل ستاره فرو میریزن، میرنبن. این باعث میشه یه مقدار خیلی زیادی انرژی آزاد بشه و ستاره منفجر بشه. به این اتفاق میگن ابرنواختر یا سوپرنوا. نوری که از یه سوپرنوا آزاد میشه انقدر قویه که حتی میتونه از تمام نور یک کهکشان که میلیاردها ستاره داره بیشتر باشه. تو این مدتی که ستاره مشغول تبدیل هیدروژن به هلیوم بوده، یه مقدار کمی هم عناصر دیگه مثل کربن و نیتروژن و اکسیژن هم تشکیل میشه. غیر از این باز در همون حین انفجار سوپرنوا هم هلیوم به این عناصر سنگین‌تر تبدیل میشه. در نهایت با انفجار ستاره مواد سازندش تو فضا پراکنده میشن که بیشترش هیدروژن و هلیومه، یه مقدار کمیش هم عناصر سنگین‌تره مثل همون کربن و اکسیژن و نیتروژن و چیزای دیگه. اما سر این بقایای ستاره‌های اولیه چی میاد؟ وقتی که این مواد تو فضا پراکنده میشن، ابرهای قشنگی میسازن به نام سحابی یا نبیولا.
سحابیا محل تولد ستاره های جدیدن. یعنی باز گرانش وارد عمل میشه و اون جاهایی که اتم‌های بیشتری وجود داره اینا رو کنار هم جمع میکنه. دوباره کره‌هایی از گاز به وجود میاد که بر اثر جاذبه فشرده میشن و داغ میشن. در نهایت هم از بقایای ستاره های اولیه ستاره های نسل دوم به وجود میان. فرقشون با ستاره های نسل اول اینه که چیزی حدود 1% از اتم‌های غیر از هیدروژن و هلیوم تشکیل شده. بعد مقدار دما و اندازه‌شون هم معمولاً از ستاره‌های نسل اول کمتره. در نتیجه عمر بیشتری هم دارن. با ستاره‌های نسل سوم هم داریم که از بقایای ستاره‌های نسل دوم به وجود میان. خورشید خودمون یه ستاره نسل سومه. اینا نسبت به نسل قبلی عناصر سنگین بیشتری دارن، تقریبا بین 2 تا 5%. بعضی وقتا یه مقدار خیلی کمی از بقایای ستاره که بیشتر عناصر سنگین و فلزات هستن باعث ایجاد سیاره‌های اطراف این ستاره جدید میشن. برای همینه که گفته میشه ما از جنس غبار ستاره‌هاییم. یعنی ستاره‌ای که قبل از خورشید وجود داشته منفجر شده، بیشتر بقایاش خورشید رو ساختن، یه مقدار خیلی کمیش هم باعث تشکیل این سیاره‌های اطراف خورشید شدن. از جمله همین زمین خودمون که ما هم از اتم‌های روی زمین ساخته شدیم. حالا این بحث ستاره‌های نسل اول و دوم و سوم رو میذاریم کنار، میریم سر انواع ستاره‌ها. خب پس گفتیم که کار اصلی که ستاره ها انجام میدن اینه که با سوزوندن هیدروژن و تبدیلش به هلیوم مقدار زیادی انرژی آزاد میکنن. اما به هر حال هر ستاره یه مقدار مشخصی هیدروژن داره دیگه. وقتی سوختش تموم شد چی؟ مسئله اینه که این فرایند همجوشی به صورت عمده تو مرکز ستاره اتفاق میفته، چون اونجاست که فشار و دمای کافی برای انجام این کار وجود داره. وقتی که هیدروژن هسته یه ستاره تموم میشه، یعنی به صورت کامل هستش از هلیوم تشکیل شده، همونطور که گفتم اون تعادل بین نیروی رو به داخل و نیروی رو به خارج از بین میره. اینجا گرانش باعث میشه که هسته ستاره به سمت داخل منقبض بشه، رنبش کنه. اما خارج از هسته، یعنی اون لایه‌های بیرونی ستاره، هنوز یه مقادیر هیدروژن وجود داره. انقباض هسته گرمای خیلی زیادی تولید میکنه که باعث میشه این بار اتم‌های هلیوم دچار همجوشی بشن. در نتیجه اتم‌های سنگین‌تری مثل کربن به وجود میاد. این افزایش گرما و فشار باعث میشه که ستاره شروع کنه به سوزوندن هیدروژنی که بیرون از هسته وجود داشته. یعنی به یه منبع سوخت جدیدی که قبلا دسترسی نداشت دست پیدا میکنه. پس هیدروژن لایه‌های بیرونی ستاره هم شروع میکنن به همجوشی و تولید انرژی. اما اتفاق جالبی که میفته اینه که این لایه‌های بیرونی دیگه مثل هسته ستاره نیستن که یه نیروی خیلی شدیدی بهشون به سمت مرکز ستاره وارد میشه. پس اون تعادل هیدروستاتیکی که قبلا ازش صحبت کردیم اینجا به هم میخوره. مقدار نیرویی که لایه‌های بیرونی رو به سمت مرکز ستاره میکشه کمتر از اون نیرویی هست که بر اثر همجوشی ایجاد شده و میخواد این لایه‌های بیرونی رو به سمت خارج از ستاره هل بده. اینجاست که ستاره شروع میکنه به باد کردن. لایه‌های بیرونی همینطور که میسوزن متورم میشن. همینطور که ستاره میسوزه دماش هم پایین و پایینتر میاد که باعث میشه رنگش قرمز بشه. به این ستاره میگن غول سرخ. ستاره که تبدیل میشه به غول سرخ میشه گفت که به مرحله میانسالی رسیده. بعضیشون هم خیلی بزرگن که بهشون گفته میشه ابرغول سرخ، که اینا از نظر اندازه بزرگترین ستاره های جهانن، مثل ستاره بتلجوز یا ابتلجوزا تو صورت فلکی شکارچی یا همون اوریون. این ستاره بتلجوز انقدر بزرگه که اگه بذاریمش جای خورشید تقریبا تا مشتری میرسه. خیلی از این ستاره های پرنوری که تو آسمون میبینیم در واقع غول سرخن. پس ستاره ها بعد از میلیون ها یا میلیاردها سال عمر با عزت وارد دوره میانسالی میشن و تبدیل میشن به غول سرخ یا ابرغول سرخ. بعدش چه اتفاقی براشون میفته؟ از این به بعد سرنوشت ستاره بستگی به این داره که جرمش چقدر باشه. ستاره های کم جرمتر، یعنی ستاره هایی که جرمشون در حد و اندازه خورشید خودمونه، وقتی که به مرحله غول سرخ رسیدن، بعد از اینکه هلیوم هسته‌شون مصرف شد و تبدیل به کربن و عناصر دیگه شد، هسته‌شون رنبش میکنه. بر اثر این انفجار رو به داخل، لایه‌های خارجی ستاره به فضا پرتاب میشن و یه سحابی زیبا اطراف ستاره میسازن. اما قضیه به همینجا ختم نمیشه.
لایه‌های بیرونی ستاره تو فضا پراکنده میشن، اما هستش تبدیل میشه به چیزی به نام کوتوله سفید. کوتوله سفید سایزش تقریبا اندازه زمینه، اما به شدت متراکمه، جوری که گفته میشه یه فنجون ازش میتونه 100 تن وزن داشته باشه. ولی چون دیگه هیچ سوختی براش باقی نمونده، کم کم حرارتش از بین میره و سرد میشه و تبدیل میشه به چیزی به نام کوتوله سیاه. این زمانیه که ستاره دیگه برای همیشه مرده و خاموش شده. همون چیزی که خورشید خودمون چیزی حدود 5 میلیارد سال دیگه بهش دوچار میشه. این سرنوشت ستاره‌های کم جرم‌تره که جرمشون تقریبا از 1.5 برابر جرم خورشید کمتره. اما ستاره‌های پرجرم‌تر سرنوشتشون کلاً فرق میکنه. ستاره‌های پرجرم بعد از تبدیل شدن به غول سرخ، وقتی که هستشون رنبش میکنه، گرفتار انفجار سوپرنوا میشن که قبلا ازش حرف زدم. یعنی با یه انفجار خیلی خیلی وحشتناک لایه‌های بیرونی ستاره به فضا پرتاب میشن. اما اون چیزی که از این انفجار بزرگ باقی میمونه، یعنی هسته ستاره، دیگه مثل ستاره‌های کم جرم‌تر تبدیل به کوتوله سفید نمیشه، بلکه بر اساس مقدار جرمش 2 تا اتفاق مختلف براش میفته. اگه این چیزی که باقی مونده جرمش تقریبا بین 1.5 تا 3 برابر جرم خورشید باشه، تبدیل میشه به یه نوع ستاره به نام ستاره نوترونی. اما اگه جرمش بیشتر از 3 برابر جرم خورشید باشه، تبدیل میشه به سیاهچاله. خب اول ببینیم ستاره نوترونی چیه. ستاره‌های بزرگی که به شکل سوپرنوا منفجر میشن، بعضی وقتا هسته‌شون میتونه باقی بمونه. همونطور که گفتم اگه جرم این هسته بین 1.5 تا 3 برابر جرم خورشید باشه، گرانش عظیمش باعث میشه که حتی از کوتوله سفیدم متراکم‌تر بشه. به حدی متراکم میشه که پروتونا و الکترونا با هم ترکیب میشن و نوترونا رو به وجود میارن. برای همینه که بهش میگن ستاره نوترونی. چگالی ستاره نوترونی واقعا وحشتناکه. یه حبه قند از ستاره نوترونی میتونه 1 میلیارد تن وزن داشته باشه. یعنی یه ستاره‌ای که مثلا 1.5 برابر خورشیده، انقدر فشردش کنیم که قطرش بشه 20 کیلومتر. یه تعدادی از این ستاره‌های نوترونی با یه سرعت خیلی زیادی دور خودشون میچرخن که بهشون میگن تپختر یا پالسار. بعضیشون تو هر ثانیه یه دور میچرخن، ولی خب بعضیشون هم میتونن تا 700 بار در ثانیه بچرخن. این ستاره‌های تپنده موقع چرخش پالسای خیلی قوی مغناطیسی یا تابشی از خودشون منتشر میکنن. این از ستاره‌های نوترونی. اما اگه جرم هسته باقی مونده از غولای سرخ بیشتر از 3 برابر خورشید باشه، همونطور که گفتم تبدیل میشه به سیاهچاله. یعنی مقدار گرانش به حدی زیاد میشه که به اون نیروی دافعه بین پروتونا و الکترونا و نوترونا غلبه میکنه. در نتیجه هسته ستاره توسط خودش بلعیده میشه. جاذبه وحشتناک سیاهچاله حتی به پرتوهای الکترومغناطیسی مثل نورم اجازه فرار نمیده. مثل یه هیولای گرسنه ترسناک هر چیزی که بهش نزدیک میشه رو میبلعه. در واقع سیاهچاله یه خمیدگی وحشتناک تو بافت فضا زمان ایجاد میکنه که هر چیزی که از یه حدی بهش نزدیکتر میشه دیگه به هیچ وجه راه فرار نداره. این محدوده مشخص رو بهش میگن افق رویداد. برای درک افق رویداد یه سیاهچاله میتونیم به یه آبشار فکر کنیم. یه قایق که داره به سمت آبشار حرکت میکنه، وقتی از یه حد مشخصی به لبه آبشار نزدیک میشه، دیگه راه فرار نداره، سقوط میکنه داخل آبشار. پس سرنوشت نهایی بعضی از ستاره‌های بزرگم میرسه به سیاهچاله. 2 نوع ستاره دیگه هم داریم به نام کوتوله قهوه‌ای و کوتوله سرخ. کوتوله‌های قهوه‌ای اجرامی هستن که از ستاره‌ها کوچیک‌ترن و از سیاره‌ها بزرگتر. به خاطر اندازه کوچیکی که دارن، فرآیند همجوشی داخلشون اتفاق نمیفته. برای همین نمیتونن مثل بقیه ستاره‌ها درخشش داشته باشن. فقط بر اثر نیروی جاذبه خودشون گرم میشن و یه مقداری امواج فروسرخ منتشر میکنن. این از کوتوله‌های قهوه‌ای. کوتوله‌های سرخ معمولاً به ستاره‌ای گفته میشه که مقدار جرمشون از نصف جرم خورشید کمتر باشه. جالبه بدونید که فراوان‌ترین نوع ستاره تو جهان هستی همین کوتوله‌های سرخن. یعنی چیزی حدود 70% ستاره‌ها کوتوله سرخن. اینکه بخوایم تمام انواع ستاره‌هایی که تو جهان وجود دارن و توی یه ویدیو دربارشون حرف بزنیم عملاً امکانش نیست. از طرفی هم ستاره شناسا دائما در حال کشف چیزهای جدیدی تو فضا هستن که قبلا هیچ اطلاعی ازشون نداشتیم. برای همین به نظر میاد تمام چیزهای عجیبی که تا حالا از فضا کشف کردیم فقط نوک قله یک کوه یخ بزرگه.
خورشید ما هم یه ستاره متوسطه و مثل بقیه ستاره‌ها سرنوشتش تقریبا مشخصه. شاید در طول اون چند میلیون سالی که خورشید در حال منبسط شدنه، ما انسان‌ها از زمین کوچ کنیم به سیاره‌های دورتر که الان یخزده و منجمدن، ولی اون موقع شرایطشون برای حیات مناسب میشه. به هر حال گفته میشه که خورشید در بزرگترین حالتش تقریبا تا مدار زمین منبسط میشه. برای همین احتمالاً زمین و بقیه سیارات رو میبلعه و بعدش هم منفجر میشه. شاید اطراف کوتوله سفیدی که از خورشید باقی میمونه سیارات جدیدی تشکیل بشن که روی یکی از این سیارات موجودات هوشمندی تکامل پیدا کنند که هیچ اطلاعی از سیاره‌ای به نام زمین که یه زمانی موجودات هوشمندی به نام انسان روش زندگی می‌کردن نداشته باشن. شاید اونا هم فکر کنن تمام این ستاره‌ها و سیارات به خاطر اونا ساخته شده. اگه از این ویدیو راضی بودی لایک فراموش نشه. یادت باشه که همیشه بدون هیچ ترسی سوال بپرس.